توی این ویدیو با تکنیک آبستری رزینی یه ساعت فوق‌العاده زیبا شبیه سنگ طبیعی بسازیم که چشم ازش نمیتونی برداری. سلام دوستای خوبم. توی این ویدیو قراره با هم یه ساعت رزینی فوق‌العاده خاص و شیک بسازیم که ترکیبی از تکنیک آبستری اکریلیک و رزین اپوکسیه. این روش باعث میشه طرح مثل سنگ طبیعی با رگه‌های زنده و جذاب به نظر بیاد. 0 تا 100 رو با من قدم به قدم انجام بده. قول میدم عاشق نتیجهش بشی. آماده ای؟ بریم سراغش. آماده سازی بیس. برای اجرای این تکنیک فقط به رنگ‌های خمیری نیاز داریم. من از 3 رنگ سفید، مشکی و توسی استفاده می‌کنم تا یه ظاهر سنگی مدرن و لوکس بسازم. قبل از شروع بیسم رو با رنگ اکریلیک مشکی کاملا پوشش میدم تا سطح یک دست و آماده‌ای داشته باشم. این کار هم به بازتاب بهتر رنگ‌ها کمک می‌کنه، هم بیسم رو پرایمر کردم. اگه قراره از رنگ‌های خمیری روشن استفاده کنی میتونی بیس رو با سفید اکریلیک رنگ کنی یا با رنگ غالبی که داری رنگش کنی. حتما اجازه بده رنگ اکریلیک کامل خشک بشه قبل از اینکه سراغ رزین بری، چون رطوبت میتونه باعث جدا شدن لایه ها و حتی ایجاد حباب بشه. ترکیب رزین و ساخت رنگ ها. رزین و نصفش هاردنر رو به مقدار مورد نیاز داخل یه ظرف بزرگتر مخلوط میکنم. بعد از هم زدن کامل داخل 2 لیوان تقسیمش میکنم. به یکی خمیری سفید اضافه میکنم و به یکی خمیری مشکی و خوب هم میزنم. برای داشتن رنگ توسی نصف هر کدوم از لیوانهای سفید و مشکی رو داخل لیوان سومم میریزم و ترکیبشون میکنم. اینجوری 3 لیوان هم اندازه از رنگهای سفید و توسی و مشکی دارم. میتونی بر حسب اینکه دوست داری چه رنگی غالب تر باشه حجم رزین بیشتری براش در نظر بگیری و بقیه رو کمتر کنی. مثلا اگه میخوای طرحت روشن تر باشه مقدار سفید رو بیشتر کن. همین تغییرهای کوچیک باعث میشن هر اثر آبستری رزینی کاملا منحصر به فرد بشه. ترکیب رنگ ها. قبل از ریختن رنگ ها یه مقدار از رزین بیرنگ باقی مونده توی ظرف اولیه رو روی بیس میریزم و پخشش میکنم. اینجوری یه لایه نازک لغزنده داریم که کمک میکنه رنگ ها روی سطح راحت تر سر بخورن. الان وقتشه که رنگ هامون رو داخل همون ظرف اصلی بریزیم تا طرح آبسترمون رو بسازیم و شروع به ریختن رنگ های لیوانم داخل همون ظرف اولی هم میکنم و یکم سفید، بعد توسی، بعد مشکی و دوباره همین چرخه رو تکرار میکنم. سفید، توسی، مشکی تا جایی که لیوان ها تقریبا انتهاشونه، اما یکم رزین باقی میمونه که در ادامه برای رگه ها ازشون استفاده میکنم. یه نکته، رنگی که اول توی ظرف میریزی آخر از همه روی بیس میاد، پس حتی با تغییر ترتیب رنگ ها هر بار میتونی طرح متفاوتی خلق کنی، درست مثل نقاشی های سیال و پیش بینی ناپذیر آبستره. اجرای تکنیک آبستره رزینی. حالا رزین ترکیب شده رو روی بیس خالی میکنم. میتونی این کارو مثل تکنیک کلاسیک آبستره اکریلیک که کل ظرف رو روی بیس برعکس میکنیم اجرا کنی و بعد با حرکت دادن بیس پخشش کنی. اما قطعا نیاز به استفاده از رزین و هاردنر بیشتری داری، مثلا به ضخامت 2 تا 3 میلیمتر و قطعا هدر رفت رزین هم بیشتره، درست به شکل آبستره اکریلیک که رنگ ها از بوم به پایین شره میکنن. ولی من اینجا چون بیسم قطرش زیاد بود و هدر رفت رزینم زیاد میشد و برای تحویل به مشتری اقتصادی نبود، در نتیجه از همون ضخامت 1 میلیمتر استفاده کردم. یه جورایی آبستری اکریلیک رو به آبستری رزینی اقتصادی تبدیل کردم. به این شکل که رنگ ها رو دایره‌ای روی بیس ریختم و با انتهای یه چنگال یک بار مصرف مرکز بیس که برای جای موتور سوراخ شده بود رو هم بستم و شروع به چرخوندن بیس کردم تا رنگ ها حرکت کنن و هر قسمتی که خالی مونده رزین رو به سمتش هدایت کردم. اگه ضخامت رزین بیشتری داشته باشیم کامل سطح پر میشه، اما چون حجم رزین من کم بود من با دست رزین رو به لبه های کار میارم. یکم رنگ ها در هم میرن
اما چون بیسم بزرگ بود و اون بافت سلولی و رگه‌دار آبسترو کامل در مرکز تشکیل شده، نقصی در طرح نهایی حس نمیشه. ایجاد رگه‌های سنگی. حالا با رنگ‌های باقی مونده شروع می‌کنم به کشیدن رگه‌های سنگ روی سطح کار. با باقی مونده رنگ‌های داخل لیوان‌ها رگه‌هایی رو روی طرح هم ایجاد می‌کنم که شبیه رگه‌های سنگ بشه. میتونی رنگ‌ها رو بر حسب سلیقه جدا جدا بریزی یا از همون ترکیب ستایی برای ایجاد این رگه ها استفاده کنید. با گرفتن فندک رنگ ها بیشتر باز و سلولی میشن و حباب های سطح هم از بین میرن. دقت کن فندک رو زیاد نزدیک رزین نگیری. حتما چند سانتیمتر از سطح فاصله داشته باشه تا حرارت کنترل شده باشه و سطح نسوزه. و اجازه میدم کارم خشک بشه. تاپ کوت و جزئیات نهایی. میتونی از یه رینگ اعداد ساعت یا یه شابلون به عنوان راهنما برای جایگذاری اعداد استفاده کنی. دقت کن که اعداد مولتی استایل یه لایه پلاستیکی روشون دارن که نیازه تا جدا بشه تا درخشش و براقیتشون رو نشون بدن. و توی چسبوندن اعداد حواست به جای برش آویز ساعت در پشت کار باشه که موازی با عدد 12 روی کار بشه. و برای دور کار من از رنگ اکریلیک نقره‌ای استفاده کردم که روی رنگ اکریلیک مشکی اولیه میزنم و دور تا دور کار رو رنگ میکنم. یا میتونی از ترکیب وارنیش و پودر فلز نقره‌ای استفاده کنی و ورق نقره مایع بسازی و با یه لایه رزین غلیظ تاپ کت نهایی رو اجرا میکنم تا هم کارم با این لایه شفاف شیشه‌ای بشه و طرح سنگ بیشتر خودشو نشون بده، هم اعداد از هر گونه خط و خش و جدا شدن حفظ بشن. و اجازه میدم خشک بشه. با اتصال موتور و عقربه ها ساعت آبسترای رزینی با طرح سنگ ما آماده است. خب توی ویدئوی بعدی قراره بریم سراغ تکنیک ابروباد، جایی که یه ساعت دیواری با ترکیب رنگ دلخواهت و یه طرح انتزاعی بسازی که با هر دکوراسیونی ست بشه. پس اگه دوست داری هر هفته تکنیک های جدید یاد بگیری حتما کانال رزین دریم رو سابسکرایب کن. تو ویدئو بعد میبینمت.